چی بوتل شرابه؟ صدقشان میکنین؟ بابا آرمان تو خو استاد آرمان نه خلیفه آرمان برآمدی. سیگرت چی خاله وجیه بوغی برآمد؟ نه البته با کاکا رستگار سیگرت در داده. اون بوغی کش میکنه. لالا رستگار نیک از غیرت رستگار شدی. یک دفعه پشت سرت سیل کو. نیک خاله وجیه شوهر است. هم سیگرت میزنه هم سر پس داره. نظامی تو باش نیک نظامی آقا انانس میته. چی بد میکنه؟ نظامی پای بگی تو باش که نظامی چی جواب میته؟ چی گفتی تو باز بگو؟ پیش از آمدن اینجا دودگاه جای خدا مردار کده. من ایران بودم که نظامی چطور دایی خام جوانی مثل شاگرد آشپز پوندیده و بدن خمیری شده. اوه هنوزم خاله وجیه سر پس داره. هنوزگار خاله وجیه راست میگه؟ فرمایش قویی. خوب شد فرمایش فیلمرغی نداد. لالا رستگار حالا که ننی اولادا فرمایش لول داد بخیز دول دنبک وردار سر کو دیگه. اینه تو اگه نی باز نکو خونه میگو میلا کدانه. حال دیگه خلیفه آرمان خیر از ریش سفیدی و بدندانی نشر. مفلسی سخت است. بگی قصه مرغ کوره کو. کوی پرندیست که هر جایی این وقتی کاشف میشه میره از در کنج برق دور میره اینجا عشق شروع میشه. وقتی که میورم مرگ خود میفهمه که چی وقتی مرگ میرسه بازم اونجا میره. اوهو چطور مثل بیرایای جوانیش چطور با شوق قصه میکنه. میفهمه که میموره مگم بازم میره چون عاشق شده. او خلیفه آرمان شیخ فانه‌ای از او پرنده عشقش اصلی و پخته است نه مثل شما عشق بوتلی و چرستلی. برو حال سر کو که چپلک خاله وجیه در فرق تارتار نلگه. وای چی خاله وجیه رو ورداشت؟ ساقی پتاقی کجاست دی حالا؟ پایک بوتل حالا زود شو شرشر کو که خاطره پرنده قو دیوانش کده. این تا دو پایکه چی نظامی آقا هم دست دراز کرد و نظامی باش که من کمنده به تو. نظامی بوتلی پایک سره پیپسی پلاس تیار سید بجنگان. وجه ننگک بنگو تل می شکند. ملا گر بیند با چل و ول می شکند. هنرمند ننگک هست مخدر نواز. بله هنرمند ننگک هست مخدر نواز. با سیگرت و چرس پیک و بوتل می شکند. واه واه اون رامشگر کی بینی بلندش سریعی پوز قاقشت معلوم میشه که سر نان سیلو موبایل در پره مانده باشی. اون وام پیک جنگال رامشگر کتی کارت ری نامت خیلی معلوم میشه. بشکن بشکن. باش که خلیفه آرمان چی میخوانه؟ نه اتو بگو عیش کراسی و ساز کراسی آمد. هنر خرابا و عیاشا به مستی آمد. از ملک خارجی آمد. خدا شما را نمی آورد. خود هنرتان خو خراب و کابارایی کده بودین. حال نسل آینده ما را از آدمگری میکشین. بله هموطن روده خشک و میدقا که برای یک رو پس تا شام در لب سرک گدایی داری و یا در سر چوک پشت یک ساعت کار چشمت پوچ شده. برو رنگ نظر داورای زبردست و کچلپای هنر موسیقی تو برد از ساقی و بوتل و از بلبل و قو عشق لب بر میخوانن و مینوازن. تو از گرسنگی و بی سرنوشتی برک دانس کو و اونا نغمه پایکوبی سانه و کاباره را برد سر میکنن. بله خنددارتر و